XRP که فعلا بالاتر از 300% رشد کرده و این نشان دهنده از این است که شما باید از بازار خارج شوید. آسیب پذیر است در مقابل اتک‌ها یا عملات سایبری. میتونه که XRP قیمت‌های $3 3.5 ببینه، چون قیمت آخریش بلندترین قیمتش 3.84 بوده. دیگه به نظر من که قدر جالب نیست. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشیم. امروز در مورد XRP صحبت میکنیم. XRP که فعلا بالاتر از 300% رشد کرده. آیا وقت خوب خرید برای شما هست؟ آیا بالای سرمایه گذاری بکنین یا نکنین؟ آیا ما بالاش میخوایم سرمایه گذاری بکنم یا نکنم؟ قبل از خرید XRP و قبل از اینکه بری بالای سرمایه گذاری بکنی، یک باری ویدیو رو شاید نقص نکنی و فقط چند دقیقه وقت میگیره، ولی میتونه که حساب تو را از منفی بودن نجات بده. و اینکه برات بگم چه خصوصیات XRP داره، چه کارهای انجام میده و چرا نباید بالای سرمایه گذاری کنی و چرا باید سرمایه گذاری بکنی و تصمیم به دست توست در آخر که چی میخوای بکنی، چون من نمیتونم برات بگم بخر یا بفروش، ولی من تمام چیزایی که در مورد XRP میفهمم برای شما میگم و شما تصمیم بگیرید. پس لطفاً قبل از خرید XRP ویدیو را ببینید تا اینکه ضرر نکنین. اگر از این قسم ویدیو میخواین زیادتر ببینید، حتما ما را سابسکرایب داشته باشین و یک کامنت قشنگ بنویسین تا اینکه مثلا 016 انرژی پیدا بکنه. پس بریم ببینیم که XRP چه کارا میتونه انجام بده. یکی از دلایلی که XRP بلند رفت این است که SEC یا گری گنسلر، کسی که قضیه را داخل دادگاه باز کرده بود به خاطر XRP و همین باعث شد که XRP از بعض صرافی‌های ارزهای دیجیتال دیلیست شود، یعنی که دیگه نتونن مردم اونجا صرافی برن ترید بکنن به خاطر که میگفی راجستر نشده و هی اونا میخواستن که XRP را یعنی مثلا برن راجستر بکنن، مثلا XRP را برن جریمه بتورش، XRP را خلاصه مطلب میخواستن که از بین ببرن. و این که زمانی که ترامپ آمد و او گفت که ما رئیس SEC را ما منفک میکنم و اینکه خود ترامپ هم طرفدار کریپتو هست، اینا نشانهایی بود که XRP را اینقدر رشد داد. و امروز میریم بررسی میکنیم که توکنامی که از یه ارز چه قسم هست و یه ارز تا کجا میتونه که رشد بکنه، بلندترین قیمتی که در طول تاریخ دیده بود کجا بود و تا کجا میتونه سعودی شود. باید منطقی نظر بگیریم. نمیشه که مثلا اگر ارز رشد کرده 300% یا 200% یا 100% تو یک دفعه به تمام پول تا وارد بکنی و اینکه بگی که اوکی من میتونم از این پول به دست بیارم، که اون قسم پول فقط از دست میدی. یکم تحولات نظارتی مثبت بود که 18 ایالات متحده آمریکا از SEC شکایت کردند و اینکه گری گنسلر را گفتن که این بسیار زیاد ضد کریپتو است و این باعث شد که گری گنسلر خودش هم بگه که ما دیگه میبریم از داخل چوکی. همچنین ترامپ هم میگفت که ما وقتی بالای چوکی بشینم تو از اینجا میکشم، یعنی پیش از پیش یک پاره میزد و این باعث شد که با XRP پول وارد بشه و این باعث شد که مردم زیادتر بالای XRP اعتبار بکنن، به خاطر که SEC از بین رفته، کسی نیست که بالای زو در محکمه بره و بالاش قضیه باز بکنه و این خبر خوب برای رپل یا XRP شد. و اینکه نظارت از سیاست‌های دولت آینده آمریکا که مثلا ایلان ماسک میبینین، کسی که دخل و خرج دولت نظارت میکنه، خود ترامپ میبینین که نفتی‌هاش چاپ شده بود و امروز میای مثلا درباره بیت کوین در یک بار در کافه که میره با بیت کوین پیمنت میکنه و میگه که بیت کوین ما بریم رزرو بر دلار بسازیم. این چیزا که وقتی میبینی و SEC که زد کریپتو و زد رپل بود و زد XRP بود اونو برآمدن، پس این باعث شد که XRP رشد بکنه و خود XRP یک پروژه آمریکایی است اگر اشتباه نکنم. و دیگه شکست مناطق تکنیکالی بود. XRP همیشه وقتی که رشد میکرد اول در رنج بسیار بزرگ به سر میبرد، همیشه وقتی کارش بود. مثلا اینجا ببینید، اینجا رنج است که از سال بلندترین قیمتش اینجا $1 بوده و اینجا هم بلندترین قیمتش $1.96 بوده. چند ساله، مثلا سال 2018 که از جولایش است که رنج بود تا سال 2018 تا 2021 3 سال میشه. 3 سال در رنج بود، بعدش رشد کرد با بالا و دوباره از اونجا اساسا ریزش خودش شروع کرد و اینجا اگر ببینید شما یک رنج میبینین، رنج بزرگ است تایم فریم و باز دوباره در سال 2022 وارد رنج شد تا سال البته بازم رنج گفته میشه، رنج کوچک با داخل رنج‌های بزرگ است. اینجا ببینید یا خود کلش اینجا مناطق ارزش است و اینجا ببینید باز دوباره داخل یک رنج دیگه که یک رنج بالای در بین دیگه رنج با اتفاق افتاده. اینجا خود نگاه کرده. حالا که از مثلا وقتی ببینید رنج بزرگ شروع شد سال 2022 تا سال 2024 عین شکلی که اینجا رخ داد، قیمت داخل رنج یک دفعه رشد بکنه بالا، باز دوباره رنج یک سال 2 سال بعدش دوباره قیمت رشد میکنه که اتفاق برای XRP دفعه اولش نیست که افتید. یعنی بخش محکمه که زکام دارم وضعیت از قرمز است و بعد از اینکه بازار XRP همیشه وقت رنج میزنه رو بالا مایده میکنه. اگر اینجا بین ببینید
ببینیم رو بالا میده شده، ولی پس دوباره ببینیم که چقدر رشد داشته اینجا. 800% رشد داشته، پس دوباره چند درصد منفی خورده؟ 84% منفی خورده. یعنی اگر $100 تو قیمت 1.92 میخریدی، $100 تو شده بود مثلا $80 و بعدش از $80 پس دوباره چند روز پیش آمده بودید سود. یعنی چقدر زمان بود از این زمان تا اینجا؟ 1335 روز زمان برد. یعنی 1335 1300 روز تو منتظر 6 تا سر به سر از ارز برای و این چیزایی هست که خیلی جالب نیست برای اگر ارز. البته به نظر شخصی من برای بلند مدت خوب است. تو ارز میخری بیانگر ازی است اگر زیاد نگاه بکنی میتونه که برات سود بده یا اینکه حتی سر به سر از بازار خارج شوی، در غیر صورت که زیان میتابد. حالا اکسپکت ما چی است؟ که پس قیمت دوباره بتونه اینجا پس رنج خود بزنه و بعد دوباره اساسا پایین بیایم که بره بالا. ولی نظر من، نظر به مارکت کپش و نظر به کارهایی که انجام میده XRP وقدر جای نداره که بتونه بسیار زیاد بالا بره. اینجا ترندش نشان میده و ترند لاینش هست که اینجا واکنش خودم نشان داد تا بالا بازار متوجه اگر بشوین 4 ساعت اگه ببینید 30 دقیقه بیاره واکنش، ولی به این معنی نیست که روندش نزولی شده، ولی اینا متوجه باشن که روند مثل که اینجا یک دفعه در ظرف چند روز رشد میکنه پس دوباره اساسا رو پایین میاد و اینجا امکان زیادی میره که پس دوباره قیمتش پایین بیاد. از این خاطر برای ما جالب نیست که XRP رو برم فعلا برای سرمایه گذاری بکنم، ولی در آخر ویدیو شاید شما معتقد بشوین که برین برای سرمایه گذاری بکنید تو اکونومیکش ببینید ریسک از هر کس میکنه، ولی من نمیخوام که ریسک بکنم. پس بریم ببینیم که دیگه چیزا این روند سعودیش هست که حالا مثلا این روند سعودی امتداد پیدا بکنه در آینده مثلا نه چندان دور میتونه قیمت‌های $3 $33.5 مثلا بعد چند سال بعد ببینه. حالا بریم باید مارکت کپش ببینیم و تو اکونومیکش که چقدر فرق داره نسبت به بازار حال حاضر و نظر به دیگه کوینا چقدر فرق میکنه. حالا ببین داخل کوین مارکت کپ در بخش کوینا میم XRP چهارمین ارز حال حاضر دنیاست که 7 روز گذشته 56%، 24 روز گذشته 20% واردش میشیم. حالا ببینیم مکس سپلای از 100 میلیارد دانه هست، سرکولیشن سپلای از 57 میلیارد دانه از داخل بازار است فعلا. یعنی تقریبا چیزی کم زیاد 57% داخل بازار است و متبقیش داخل بازار نیست، یعنی 43% دیگهش نیست. پیش کی است؟ پیش ریپل لب است. یعنی همون جایی که خود XRP نگاه میکنه که یکی از انتقادات کسایی که در حوزه کریپتو یا یک چیزی را میفهمن انتقاداتشون هست که وقتی شما میگین دیسنترالایز هستین، وقتی شما میگین که ما مثل بیت کوین ما هیچ دستکاری داخل ازی نداریم و هیچ چیزی را ما دست زدن نمیتونیم، پس چرا مثلا بالاتر از 50% ارز پیش خود نگاه کردین؟ در اول 80% بود ولی فعلا اساسا کوینشون آزاد شده و 57 میلیاردش فعلا پیش XRP یا ریپل لب است. یعنی کسایی که کوین جور کردن که اینا تصمیمشون یک قسم است که هر ماه 1 میلیارد کوین آزاد شود، اگر فروخته نشود پس دوباره میره استیک میشه و پس دوباره لاک میشه که یکی از چیزای خوب برای خود ریپل یا XRP نیست. یک پروژه بسیار خوب مانند مثلا بیت کوین و اتریوم یا مثلا این کارا رو نمیکنه، مثلا به این اندازه 50% یا 40% ارز پیش رئیسایشون باشه که هر زمان مثلا بتونن این کار دستکاری بکنن که یک ذره اینجا خرچدار میسازه، دیسنترالایز یا غیر متمرکز بودن این ارز و توتال سپلایش 99 بیلیون است و اینجا مارکت کپش 2400 ولی مارکت کپ 26% از بازار بوده که 35 میلیارد دلار بوده و مارکت کپش هم 133.49 میلیارد است. حالا 130 میلیاردش بگی اگر قیمت از XRP بخواد که 4.6 شود، یعنی 2 برابر شود، باید مارکت کپش از 133 میلیارد به 266 میلیارد شود، یعنی 2 برابر شود که 100% فایده بده. حالا بریم ببینیم که 266 میلیارد چقدر پیسه داره. حالا اتریوم اگر شما ببینین اتریوم 433 میلیارد مارکت کپش است و بیت کوین 1.88 تریلیون مارکت کپش است. حالا این اگر 2 برابر شود میشه 266 که نصف اتریوم میشه. حالا که بسیار بازار بالا بره، بسیار خبرهای خوب به امکان پذیر برش است، نمیگم که نیست، ولی اگه بخوای که قیمت ازی مثلا قیمت XRP بالاتر ازی بره مثلا 4 مثلا $8 شود، مارکت کپ ازی باید مثلا 266 میلیارد ضرب 2 شود، 266 میلیارد ضرب 2 شود که بتونی
قیمت از بین $8 و $6 $7 ببینیم که 266 اگر ضرب بزنیم میشه 400 و چند میلیارد، حالا 500 میلیارد بگی. نیم تریلیون دلار باید مارکت کپش شود تا زمان بتونه قیمت $8 ببینید. یعنی که اگر شما پول زیاد وارد میکنین ریسک ازی که بتونه قیمت بدونه که مارکت کپ نیم تریلیون دلار شود، حالا بگذارین پولایتون اگر شما فکر میکنین که بالا میره، چون 266 ضرب 2 بسازین یعنی 266 جمع 266 شود میشه تا 5 لک نیم تریلیون بگیرین، 500,000 میلیارد میشه. بسیار زیاد است ولی نمیگم که نمیشه. شاید اگر XRP زنده باشه و فوکس XRP است بالای بانک ها است، بالای اینستیتوشن ها است، بالای مردم عام نیست. مثلا بانک ها اجازه میده که ترانسفر پول داشته باشن بسیار سریع، بسیار آسان و فیس کم بدن. مثلا یک نفر میخواد یورو را به دلار روان بکنه در امریکا، میتونه از بلاکچین XRP استفاده بکنه، مثل سویفت کار بکنه. ولی یک ذره مثلا مشکلات خودم داره که فعلا بانک‌ها به جای از اینکه از این سایه از ریپل نت استفاده میکنن که بدون از اینکه بنا XRP داشته باشن میتونن پول روان بکنن، که یک ذره یک مشکلات خود XRP هست. و مقیاس پذیریش هم خیلی بالا است که مثلا در یک ثانیه میتونه هزارات راکنش انجام بده که کار خوب برای خود XRP است. با تمرکز زیادش بالای بانک‌ها، اینستیتوشن‌ها است. گفتم میشه وقت یعنی پولای بزرگ باید امروز جای به جای شود که سیستم سنتی بانک‌ها فعلا از سویفت کار میکنن. سویفت که در امریکا قرار داره و شما پولایی که مثلا از آلمان روان بکنید به امریکا یا از کشور دیگه به امریکا یا هر جای دیگه از سویفت استفاده میکنن. سویفت هم که مقرش در خود امریکا است و او یک بازار سنتی که فعلا همه ازش استفاده میکنه و XRP تقریبا همون کار انجام میده. برایش یک ذره سخت‌تر است که بتونه جای از رو به آسانیا بگیره. ولی حالا فرض کنیم که سال 2028 2030 شود و اینکه تو XRP داشته باشه، شاید به اون زمان بتونیم یک XRP قیمتش $8 تا $10 ببینیم. اون زمان باید مارکت کپ بیت کوین هم 5 تریلیون یا 6 تریلیون شود که بتونه حداقل نیم تریلیونش بالای XRP باشه و XRP هم اونجا باید مثلا در رده دوم بازار باشه. متوجه هستین؟ یعنی که اگر کدام مشکل برش پیش بیاد یا اینکه با ریپل نت مشکل پیش بیاد، چون 47% تمام سرمایه و تمام کوین ها پیش از او است، میتونه که بازار پس دوباره نزولی بشه، بازار XRP یا ریپل. یکی دیگه آسیب پذیر است در مقابل اتک‌ها یا عملات سایبری. چندین بار از انتقاد شده که یک ذره که سیستمش ضعیف‌تر کار میکنه و سایبری میتونن که دوزی بکنن، میتونن که وارد شون، میتونن بسیار کارا داخلش انجام بدن. این یکی از انتقادها و یکی از مشکلات شبکه XRP یا شبکه ریپل است. و دیگه یکی گفتم بسیار ارزش پیش خود ریپل نت است و پیش ریپل است. این سوالات را خلق میکنه که چرا مثلا وقتی که دیسنترالایز و غیر متمرکز هستیم چرا اینقدر ارزش شما نگاه کردین. حالا اگر روند بازار خیلی سعودی باشه و بیت کوین بتونه مثلا قیمت‌های 150 130 هزار 140 هزار دلار ببینه، میتونه که XRP قیمت‌های $3 3.5 ببینه، چون قیمت آخریش بلندترین قیمتش 3.84 بوده که میتونه باز دوباره ببینه. ولی اون وقت چرا مارکت کپش مثلا همینقدر میلیارد بود؟ نه خیر، اون وقت دانه‌هایش کمتر بود و فعلا هر ماه گفتم 1 میلیارد دانه از یا آزاد میشه، اگه فروخته نشه پس دوباره میره. ولی اینا با کار میکنن که سوداش بکنن 1 میلیارد دلار، یعنی هر ماه 2 میلیارد دلار تقریبا به قیمت فعلیش اگه ببینیم 2.35 میلیارد دلار هر ماه اینا آزاد میکنن، میفروشن، پولش نمیفهم چی میکنن، بالای خود شبکه خرج میکنن، هر کاری که میکنن. این یکی از انتقادایی است که دارن در مورد XRP و با نظر شخصی ما نمیخوایم که ریسک خود خیلی بلند ببرم و بالای از این بگذارم. اگر من میداشتم XRP اینجا من سیو سود میکنم، از بازارش میبرم و فایده خود گرفته بودم، یا اینکه خیلی سابق خریده بودم ارزای من میفروختم و میبرم. ولی من فن یا هوادار XRP نیستم، قسم پروژه را خوشم نمیاد، شخصی است. حالا شاید برای خودت پول داده باشه، برای خودت شاید پول بده که از گارانتی که نمیتونه، شاید هم برای دانه $100 شوه یک توش که امکان پذیر نیست برش فعلا. اصلا بسیارا رو میبینم که میگن که $100 میشه، اگر XRP $50 میشه. $10 هم برش سخت است، باید مارکت کپ بیت کوین برش بیتی که بتون 10 تا $15 شوه، یک اشاره 2 تریلیون برش بیتی. فرض کنیم قیمت ازی بخواد که $8 شوه، نیم تریلیون کار داره. اگه بخواد $16 شوه، 1 تریلیون کار داره. اگه بخواد که $32 شوه، مثلا 2 چند تریلیون دلار کار داره که کار شوه. که مثلا بیت کوین که فعلا زنده است، دیگه قدر خدا نزده بیت کوین که به کل پیسه مردم بالای XRP بره. و یکی دیگه مثلا که ترند میشه، پامپ میشه ارزا و مردم عام داخل بازار زیاد میشه و این نشان دهنده ازی است که شما باید از بازار خارج شوین. البته اگه ما میبودیم این کار انجام میدیم، حالا شما درتون کاری که انجام میدین، چون فعلا در کریپتو 2.4 میلیون دانه asset است یا ارز دیجیتال است و 762 دانه
اکسچنج است، مارکت کپ هم که 3.38 تریلیون است که خیلی عالی است. میتونیم که ارزهای دیگه را در موردش بررسی و تحلیل بکنیم. اگر دوستان در کامنت نوشته بکنید کدام کوین ها را بخوایم در موردش بررسی داشته باشیم و همچنین اگر خواسته باشین من بعضی کوین هایی که خودم بالاشون سرمایه گذاری میکنم و دوستشون دارم میتونم برای شما به معرفی بگیرم و البته در کامنت اگر زیاد نوشته بکنین و ببینیم که تقاضا زیاد است ما این کار انجام میدیم. دیگه به نظر من که خیلی جالب نیست و همچنین اگر شما چیزی در مورد ارزهای دیجیتال تریدینگ نمیفهمین بین در بخش ارزهای دیجیتال از 0 تا 100 اینجا از ویدیو شروع بکنین. آستاستای این ویدیویی که هست مکمل بین تا آخر ببینین تا اینکه بفهمین که ارزهای دیجیتال چگونه است و چه قسم کار میکنه. و در زمانی که یاد گرفتین یا در عین زمان میتونین صرافی بایننس اینجا ببینین که چه قسم کار میکنه، چه قسم ثبت نام بکنین، گام به گام داخلش برین و از استفاده بکنین چگونه است. و در هر ویدیو که لینک صرافی بایننس کلیک میکنین و میرین ثبت نامتون انجام میدین. با گوگل با اپل آیدی میتونین که برین ثبت نام بکنین یا اینکه با شماره تلفن کشورتون بعد از ثبت نام کردین بعد از اینکه نام و ایمیل تون زدین شماره پاسپورتتون میخواد، عکس پاسپورتتون میخواد، در اروپا هستین برای شما زنگ میزنه و همتون صحبت میکنه، سوالات را کسب میکنه. بسیار ساده سوالات شخصی است که نامتون چی است، در کجا تولد شدین فلان بسان تو متوجه شوید که شما انسان واقعی هستین یا اون نفر هستین که پاسپورت متعلق به اون نفر داره. بعدش تمام ثبت نام میکنین و میتونین اولین دپوزیت خود داخل بایننس بکنین و شروع بکنین تریدینگ. و نظر شخصی من فعلا به جای XRP اتریوم جای زیادتر داره که بتونه رشد بکنه. میتونه که 1 تریلیون دلار را مارکت کپ بگیره و زمان 1 تریلیون دلار شب قیمت از 6,500 7000 دلار خواهد شد یک قیمت یک اتریوم. به نظر من اتریوم بهتر است فعلا تا با XRP که یک دفعه رشد میکنه یک دفعه پایین نمیه یا با مرور زمان پایین میه. پس به سود یادتون نره ما با ارزهای دیجیتال عروسی نمیکنیم. اینو متوجه باشین، فایده گرفتین از بازار. چاو، خداحافظ. برین ساعتتون تیر کنین، معیشتتون رو بکنین، زندگیتون رو تیر بکنین دیگه. با یک ارز 2 سال 3 سال عروسی نمیکنیم ما دیگه. البته من خودم این کارو میکنم. ما زیادتر فوکسم بالای اتریوم است و همچنین BNB فعلا 635 است. دیگه مطمئن باشین چند وقت بعد BNB پس دوباره میاد جای سولانا و XRP رو میگیره، پشت سر تتر استارت میشه چون بایننس اجازه نمیده که به این اندازه قیمت BNB پایین بره و BNB کارش خیلی بالاتر از دیگه بسیاری ارزها هست. این نفتی داخلش میتونی انجام بدی، میتونی که داخلش مثلا تو پیسه از دیگه جای رو کنی، فیسی بسیار کم. این نفتی میتونی داخلش بسازی و داخلش میتونی کوین بسازی و این قسم چیزا. یعنی به نظر من مثلا بایننس BNB کوین بهتر از است که بالای XRP بودی نمیفهم پیسه بندازی و سرکولیشنش هم فعلا داخل بازار 144 میلیون دلار BNB وجود داره که شما میتونید داخل بایننس خود زیرا بخرید بفروشین. USDT FT USD یا میتونید سودا خرید فروش بکنید که میتونه قیمت خیلی بالاتر رو ببینه. به نظر شخصی من یک ایتیش هم که اینجا زده بود و دیگه میتونید ایتیچ های دیگه بزنه بتونیم که انقریب دانش 700 دلاری یک دونه BNB رو ببینیم واقعا میتونه که به این قیمت ها خود برسونه و بالاتر نزدیکای 800 900 دلار بتونیم ببینیم. یک سود منطقی از بازار بگیریم. اگه دنبال ارزایی که یک دفعه پامپ میشن نگردین. لطفا همون قسمی که من بیت کوین 16000 دلار آمریکایی بود ما برای شما میگفتم که دوستای عزیز زمانی که بازار سرخ است برین بخرید، زمانی که سبز بود نخرید. اگر وقتی که با 3 کندل 3-400% رشد میکنه منطقی نیست که بالای سرمایه گذاری کنید. قبل از اینکه بالای ورز که از باور نداشت باید سرمایه گذاری میکنید، نه اینکه کلگی باور داره و کلگی فکر میکنه بالا میره شما برین سرمایه گذاری کنید که کار اشتباه است. نه قسمی هیچ وقت پولدار نمیشین داخل بازارهای مالی خصوصا داخل کریپتو. یا صبر داشته باشین و جای سرمایه گذاری کنید جایی که خونی است، جایی که بازار سرخ است، نه اینکه جای سبز است. هیچ کس با خرید فروش در بازارهای سبز میلیونر نشده. هیچ کس موتر با بازار سبز خریده باشه و سبز فروخته باشه نشده. یعنی هیچ کس در بازار سبز میلیونر نشده، کلگی در بازارهای سرخ میلیونر شده. و متوجه باشین که بازار سرخ چی وقت است و دوری بکنین از این قسم کوینایی که در 3-4 روز دفعه رشد میکنن بعدش اساسا پولایتون از دست میدین. از من گفتن بود شایدم بالا بره. من هیچ مشکل با XRP ندارم و هیچ جگه فاینانشال ادوایس برای شما نمیتونم یا مشاوره مالی براتون نمیتونم. هر کاری که خودتون میکنین نظرات شخصی خودم است، لطفا جدیش نگیرید. شب روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما.